آیت الله قزوینی و تحریف سخنان امام ابن کثیر رحمه الله. این دروغ هایی که دارید میگید، شبهه بازی هایی که دارید میکنید، امشب همین شبهه بازی رو بر ما بکنید. روز یکی از این دوستان از اهل سنت گفت اگر علی هم ولی باشد دوتا ولی در یک زمان چگونه میشه بیان بشه؟ این آقا اگر همین عبارت ابن کثیر را ببینه میگه من کنت مولا فان علیا بعدی مولا. هر کس من بر او ولایت مطلقه دارم، علی بعد از من بر او ولایت مطلقه دارد. هر کس من امام او هستم، ولی او هستم، بعد از من علی هم اینطور. عزیزان بیننده باید با روش مکارانه آخوندها در دروغگویی و تلبیس و تحریف آشنا شده باشند. بیایید با هم لفظ امام ابن کثیر در البدایه و النهایه را ببینیم تا یک بار دیگر چهره واقعی این مدعیان دروغین پیروی اهل بیت را بشناسیم. قال ألست أولى بكم من آبائكم؟ قلنا بلى يا رسول الله. قال ألست قلنا بلى يا رسول الله. قال من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. فقال عمر بن الخطاب هنيئا لك يا ابن أبي طالب، أصبحت اليوم ولي كل مؤمن. در این لفظ هیچ سخنی از فإن علیا بعدی که جناب آیت الله روی آن ترکیز کرده و با حرارت خاصی تکرار می کند وجود ندارد و ایشان کلمه بعدی را از نزد خود به روایت افزوده تا بینندگان را فریب دهد. اما در یک روایت دیگر امام ابن کثیر واژه بعدی را ذکر می کند، اما با هم ببینیم امام ابن کثیر درباره آن چه می فرماید. فإنه مني وأنا منه وهو وليكم بعدي. هذه اللفظة منكرة والأجلح الشيعي ومثله لا يقبل إذا تفرد بمثلها، وقد تابعه فيها من هو أضعف منه والله أعلم. روایت او از من است و من از او و او ولی شما بعد از من است منکر می باشد و اجلح راوی حدیث شیعه است که امثال وی چنانچه خود به تنهایی چنین روایتی را ذکر کنند مردود است، تا چه رسد کسانی ضعیفتر از خود وی او را همراهی کنند. والله اعلم. دیگر جناب آیت الله قزوینی حقاً که سنگ پای قزوین شده اند و پس از رسوایی‌های مکرر گویا از رو نمی روند و بار دیگر سخنان علمای اهل سنت را تحریف می کنند. ما میگیم بحث‌های علمی رو باید بگذاریم کنار، فقط باید افشاگری کنیم، دروغ‌های اینها را بیاریم کنار هم بگذاریم و مردم قضاوت کنن. شاید اینا خجالت بکشن، این بساطشون رو جمع کنند و برن دنبال کار کاسبی خودشون. این واقعا جا داره که یک نفر بیاد تو این عصر تشعشع اطلاعات و رسانه و دروغ اینجوری میگه، اینطور دروغ، اینطور تزویر، اف بر این شرف، ای اف بر این وجدان، لعنت بر این وجدان.